به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام به یکی دیگر از ویدیوهای ما خوش آمدید. به نقل از فیسبوک ابو مسلم شیرزاد، محمد آصف مهمن عضو پیشین شورای ولایتی بلخ و دایی الحق عابد معین پیشین وزارت حج به اتهام تزویر و سوء استفاده از صلاحیت از سوی دادگاه استیناف رسیدگی به جرایم سنگین فساد اداری مرکز عدلی و قضایی به 1 سال و 6 ماه حبس تنفیذی محکوم به مجازات شدند. به نقل از طلوع نیوز، قانونگذاران غنی و عبدالله کابینه را گروگان گرفتند. بر بنیاد توافق سیاسی آقای عبدالله 50% در معرفی اعضای کابینه سهم دارد و تمامی روند صلح را باید مدیریت کند. با گذشت 70 روز از امضای توافق سیاسی میان اشرف غنی و عبدالله و ایجاد حکومت جدید، تا اکنون این دو موفق نشدند که کابینه را اعلام کنند. برخی از قانونگذاران میگویند رئیس جمهور غنی و عبدالله هنوز هم اختلافهایشان بر سر تقسیم قدرت پا بر جا هستند و ادامه این اختلافها نگران کننده است. به گفته این قانونگذاران رئیس جمهور و رئیس شورای عالی مصالحه ملی کابینه را گروگان گرفتند. این در حالی است که تا اکنون عبدالله موفق نشده است که سه معاون برای شورای عالی مصالحه ملی بگمارد. عبدالرحمن وردک عضو مجلس نمایندگان گفت کابینه را گروگان نگیرند و از همین موقع استفاده کنند و نامزد وزیران را به خانه ملت معرفی کنند. عبدالله قلق دبیر مجلس سنا نیز افزود عدم تطبیق موافقتنامه سیاسی می تواند مشکل جدی را به پروسه صلح و آغاز مذاکرات بین الافغانی ایجاد بکند. پیش از این منابعی از فرستاده شدن فهرست نامهای نامزد وزیران از سوی عبدالله به ریاست جمهوری خبر دادند، اما شماری از این نامها از سوی رئیس جمهور رد شدند. شمار از شهروندان کشور رهبران حکومت را به بی‌پروایی در برابر مردم متهم می‌سازند. قنداغا برازنده باشنده بغلان گفت تنها به نفع شخصی خود معامله می‌کنند، اصلا به یاد مردم هم نیستند. شریف باشنده کابل نیز افزود نسبت به منافع شخصیشان و نسبت به منافع گروهیشان باید منافع ملی را ترجیح بدهند. بر بنیاد توافق سیاسی آقای عبدالله 50% در معرفی اعضای کابینه سهم دارد و تمامی روند صلح را باید مدیریت کند. اما تا اکنون آقای عبدالله تنها 3 معاونش را معرفی نکرده است، بل اعضای شورای عالی مصالحه را نیز اعلام نکرده است. شهزاده مسعود آگاهی سیاسی در این بار اظهار داشت جناب دکتر صاحب عبدالله یک وظیفه بسیار کلان را به دوش خود گرفته که آن مسئله صلح است. در قدم اول به نظر من بهتر این خواهد بود که زودتر شورای عالی مصالحه را اعلام بکند. فریدون خوزون سخنگوی عبدالله می گوید که هنوز هم بحث ها درباره مشخص شدن چهره ها برای حضور در کابینه 3 معاون شورای عالی مصالحه و اعضای شورای عالی مصالحه ادامه دارند، اما تصمیم نهایی تا اکنون گرفته نشده است. بحث ها صورت گرفته، نشست های متعدد برگزار شده، فهرست های شورای عالی و مجمع عمومی تهیه شده و به زودی تمام این مسائل اعلام می شود. ریاست جمهوری اکنون چیزی نمی گوید، اما پیش از این شمار از چهره ها را همچون سرپرست و نامزد وزیر برای شمار از وزارتخانه ها معرفی کرده است. و همچنان به نقل از طلوع نیوز، غنی در نیمروز از موقف ضعیف وارد گفتگوهای صلح نمی شویم. رئیس جمهور غنی می گوید که جمهوریت در گفتگوهای صلح با طالبان خط سرخ حکومت افغانستان است و هرگز معامله نخواهد شد. رئیس جمهور غنی در سفرش به ولایت نیمروز می گوید که حکومت افغانستان در گفتگوهای صلح با گروه طالبان از موقف ضعیف وارد نخواهد شد. رئیس جمهور صبح دیروز به منظور آنچه که ارگ ریاست جمهوری بررسی وضعیت امنیتی و سیاسی ولایت نیمروز و نیز بازدید از بند کمال خان می گوید به این ولایت رفت.
آقای غنی در سخنرانیش در میان شمار از مقامها و باشندگان ولایت نیمروز تاکید کرد که جمهوریت و نیروهای مسلح کشور در گفتگوهای صلح قابل معامله نخواهند بود. او در این باره گفت: بر سر جمهوریت معامله نمی کنیم، بر سر افغانستان معامله نمی کنیم. خبر این است که ما بر سر جمهوریت افتخار می کنیم. رئیس جمهور در بخش دیگری از سخنانش به باشندگان ولایت نیمروز وعده داد که کار ساخت بند کمالخان تا 4 ماه دیگر تکمیل می شود و این پروژه کلان ملی باعث بهبود زندگی مردم نیمروز خواهد شد. 4 ماه بعد انشالله و تعالی کانال بند کمالخان پر خواهد بود و بعد از این همیشه پر خواهد بود. در این سفر امرالله سالم معاون نخست ریاست جمهوری نیز آقای غنی را همراهی میکرد. او تأکید کرد که طالبان با وجود که خشونتها را افزایش دادند اما هیچ دستاوردی نداشتند. امسال اینها تلاش زیاده کردند. به ویژه بعد از توافقنامه دوحه فکر میکردند که با بیرون شدن امریکایان میتوانند دستاوردهایی داشته باشند. گاهی شده در 1 هفته تا 100 حمله انجام شدند اما پیشرفت نداشتند. با این همه باشندگان نیمروز میگویند که رئیس جمهور به وعده های پیشین خود درباره آنان عمل نکرده است. باز محمد ناصر رئیس شورای ولایتی نیمروز گفت: در سفر پیش شفاخانه صد بستر ما تا به حال که 5 سال است همان طور مانده است. رئیس جمهور غنی در حال از حفظ جمهوریت و نیروهای امنیتی در گفتگوهای با طالبان سخن میزند که تا اکنون به علت رهانه شدن زندانیان طالبان زمان و آغاز گفتگوهای میان افغانان مشخص نیست. به همین ترتیب طالبان عملهایشان را در شمار از ولایتهای کشور افزایش دادند و تلفات نیروهای امنیتی نیز بیشتر شده است. و همچنان به نقل از اشتست فرهنگ مافیت، وزارت امور داخله قرار گرفتاری 5751 متهم و مضمون را عملی نکرده است. گزارش کمیته مشترک تطبیق قرارها نشان می‌دهد که وزارت امور داخله نتوانسته از میان 5705 قرار گرفتاری 7693 متهم و مضمون حدود 4000 قرار لویس آرن ولی مبنی بر گرفتاری حدود 6000 متهم و مضمون را تطبیق کند. این کمیته که از هیئت مشترک لویس آرن ولی و وزارت امور داخله تشکیل شده تصریح کردند که قرارهای یاد شده در جریان سالهای 1395 تا 1397 صادر شده است. وزارت امور داخله اما میگوید که تلاش ها در جریان 5 ماه اخیر تصریح یافته که پیشرفت 3 برابر در تطبیق قرارها را نشان می‌دهد. با گفته این وزارت پلیس موفق شده حدود 1000 قرار را تنها در 5 ماه اخیر تطبیق کند و می‌کوشد که این روند را بر قرارهای تطبیق ناشده تأمین دهد. لویس آرن ولی نیز ضمن تقدیر از عملکرد پلیس خواستار تمرکز و تفکیک بیشتر است تا روند اجرا در مورد افرادی که زیر تعقیب عدلی قرار دارند تکمیل شود. پیشتر رئیس جمهور غنی در نشست شورای عالی حاکمیت قانون و حکومت داری دستور داده بود که وزارت امور داخله این قرارهای سارنوری را تا 3 ماه آینده تطبیق کند. بر اساس گزارش کمیته مشترک تطبیق قرارها که در اواخر دلد سال گذشته نهایی و نتایج آن به شورای عالی حاکمیت قانون حکومت داری ارائه شده، وزارت امور داخله نتوانسته است بیشتر قرارهای سارنوالی تصامیم گرفتاری که از سوی سارنوالان صادر می شود را تطبیق کند. این قرارها می تواند در برخی از موارد گرفتاری بیش از 1 نفر را نیز شامل باشد. گزارش تصریح می کند که در مجموع 5705 قرار گرفتاری در جریان سال 1395 تا 1397 صادر شده و 7693 متهم و مضمون را شامل می شود. این گزارش 3642 قرار گرفتاری که از سوی سارنوری های استیناف 33 ولایت صادر شده است را نیز در برداشته است. دوستان عزیز، از اینکه تا آخر ویدیو با ما بودید جهان سپاس. ویدیو های ما را کامنت، لایک و سابسکرایب نمایید. تا ویدیوی بعد، الله نگهدار.